چطورید بچه اومدیم با فرست ایمپرشن راید یور ویو، انیمه‌ای که به نسبت انتظاری که من از کارگردانش داشتم مستقیم داستانش رو روایت میکنه. اونقدر عجیب و غریب نیست، پیچش خاصی نداره، ولی شکلی که این رومنس رو پورتری میکنه و اپروچی که کرکتر داره نسبت به از دست دادن پارتنرش کل قضیه رو جالب میکنه. کارگردانی اثر کسی نیست جز کارگردان دیویل من کرای بیبی، تاتامی گلکسی که تاتامی گلکسی و من 2 بار سعی کردم ببینم، هر دوبارشون تایمی که اومدم ببینم یه ذره سختم بود، دراپ کردم، ولی بعد ببینم. نایتیز شورت واک آن گرل اگه اشتباه نکنم، بعد اینو یه همچین چیزی هم بود. بالا چند تا اثر دیگه که من خودم شخصا ندیدم. یکی دیگه از اثراشم که خودم میخوام ببینم لو اووردوال اگه اشتباه نکنم دانلود دارم، اصلا یه دقیقه ببینم شیار کارگردانی کرده بود. اینو یادم میرفت و یکی از اثرهای محبوب و مورد علاقه من، یعنی من اینو دیدم بر 2023 یکی از فیوریتام بود. Keep your hands off Aizuken fucking the best. یعنی اصلا خیلی من دوست داشتم انیمه رو. این انیمه اینطوریه که من میام خیلی سریع داستان عشقی رو بهتون نشون میدم، مثلا اینا چطور با هم عشق بازی میکنن، چطور با هم وقت میگذرونن. یه جایی اتفاقی میفته، یه شبی یهو دختره میاد به این میگه که ببین من دیگه دارم انقدر به تو تکیه میدم یا نمیتونم موج سواری کنم، انگار تکیه از پس خودم بر نمیام و میخوام تکیه از پس خودم بر بیام یا این فرصت رو به خودم بدم که تکیه دوباره موج سواری کنم. بعد چیز میشه، بعد پسر یه شب زمستونی با میشه میره موج سواری و یه اتفاقی واسش میفته و حالا این دختره باید با این قضیه سر کنه. روی این چیز به خصوصی که گفتم، اگه بگیم مثلا ایندیویژوالیسم، تکیه نکردن بیش از حد به یک نفر و اینا، نمیگم زیاد سوار میشه روی این بخش ایندیویژوالیسمش البته، ولی این قضیه تکیه کردن به یه لولی میرسه، به یه حدی میرسه که اثر سورئال میشه و اصلا دیوانه‌وار میشه. انگار با این مسئله داره بازی میکنه بر فرض که آقا وقتی یه آدم میمیره، تا وقتی تو مرگشو قبول نکنی، تا وقتی فراموش نکنیش، زنده میمونه و انگار یه همچین حالتی داره. دقیقاً تو آب زنده است و یعنی یه شعری با هم میخونن، یه موزیکی با هم میخونن که اتفاقا زیباست هم، یعنی تو طول انیمه زیادی موزیک خونده میشه ولی تکرارش اذیت نمیکرد شخص منو، چه خود موزیکه چه همینطوری خودشون با هم میخوندن، مثلا همخونی میکردن، چون حس رباتی نمیداد، خیلی حس نچرالی داره. یعنی تو اینطوری نیسته که این دیگه بیش از حد، این دیگه زیادی، مثلا نمیدونم حس عجیب غریبی میده. شاید اونطوری تاثیرگذار نباشه، شاید جای خالی توش داشته باشه، اما اونقدر که باید و اون شکلی که داره مثلا قضیه رو جلو میبره جذاب و دیدنی بود برای من و با هم داشتیم میدیدیم تو دیسکورد. نهایتا بزرگترین ایرادی که میتونم بگیرم اینه که نمیذاره کرکترها نفس بکشن، بهشون فرصت نمیده. نمیدونم از عمده یا نه، چون اگه از عمده میتونم بفهمم چرا و میخواد چی برسونه، اگه از عمد نیست اینطوریه که what the fuck، اصلا منطقی یه سری چیزا زیر سوال میره، چون مثل موج سواری میمونه دیگه، بالاخره یه موجیه که میاد منتظرش میمونی و بهتره که سوار اون موجه بشی و باهاش بری جلو. ولی خب میدونید از هر نظر که نگاه کنی، مثلا همون لحظه که ما داشتیم میدیم، یه لحظه من از اثر کشید عقب اینطوری بودم که احتمالاً واسه صرف اینه که آقا این درامه رو ما داشته باشیم، ناراحت کننده باشه، هر چی باشه، یه سری سری داره پیش میره جلو، ولی آقا اصلا نباید این پسر انقدر زود بره به یار پیشنهاد بده، تازه روز پسرش مرده. یه ذره فرصت بده به طرف، یعنی یه ذره بذار بگذره، یه ذره بذار طرف هنوز منتالی نابوده. یه سری چیزا رو خیلی خوب اکسپرسیو نشون میده و اینطوری که کاش دست رو یک سری چیزای دیگه هم میذاشت تا بخواد این شکلی نشون بده. چطور مثلا گریف میتونه فان باشه، میتونه مثل یه موج سواری باشه. اصلا یکی نکته مثبتش اینه که همه چی رو بهت نمیگه، یه کم فضا میذاره راجبش فکر کنی و اینطوری نیستش که هر چی نیازه فکر کنی و حس کنی رو بهت میگم. اثر منم تموم شد، برو به سلامت، اشکت هم در آوردم. یه سری جا از طریق انیمیشن و موومنت اصلا اون افکشن اینا رو به هم نشون میده که چقدر به هم علاقه دارن یا چطور بادی لنگویجشون عوض میشه. اینو اومدم بگم جذابه، بعد دو سه بار فکر کردم جمله عوض کردم. جدای از این که جذابه، قشنگه، باید اینطوری باشه. یعنی آقا از تصویر استفاده کن دیگه، تو تصویری که داری و کلا بیخیال میشی. دو تا کاراکتر میذاره جلو هم که همه چی رو باید بگن. مثلا اون مانگایی دارم میخونم که کل صفحه‌شون هیچ تصویری نداره، فقط متنه. شاید اصلا خیلی خوب باشه، اون متن فوق العاده باشه، ولی خب یه حس اشتباهی میده. من رمان که نمیخونم. اینجا باز اثر زورشو میزنه، همچین حرکتایی بزنه. آرت استایلش باز
قابل توجهه، یعنی دایرکشنی که داره رو باز میشه بهش اشاره کرد. اینطوری نیستم که بگم صرفاً تمیزه، میشه یه سری جایی ازش لذت برد یا جوری خودش رو حک کنه که به یاد موندنی تر بشه. و میگم بزرگترین چیزی که مثلا میتونم بهش بگم که کاش بهتر بود همین که روی سری مسائل بیشتر یا بهتر دست میذاشت، نه اینکه باز این تقاضا داشته باشه که همیشه من عمیق باشه، خیلی اثرها توی اون سرفس لول هستن. نه، واقعا میتونسته سری چیزا رو بهتر نشون بده تو همون سطحی که کلا همین اثر داره. نمیگم از این بره بالاتر، یک سری جاها واسه یک سری چیزای دیگه اونطور انرژی نمیذاره که واسه یک سری چیزای دیگه. چون بد گفتم و اون قضیه نمیذاره کاراکتر رو نفس بکشن. من حتی میگم اوکیه، یعنی مثلا تو از همون اول یه نفر رو داری که مشکلی با اون مسئله اکسپتنس نداره و قبول کرده و مثلا زندگی نرمالش داره میره جلو. خب تو همیشه آدمی و احتمالاً هم پس فردا هم بری باهاش صحبت کنی اوکیه. از اون طرف تو وقتی مشکل با اکسپتنس داشته باشی، اصلا تایم درست کیه؟ میدونی شاید بحث یه هفته 2 هفته نیست، اصلا فرصت نفس کشیدن بحثشه. شاید 4 سال بگذره یارو هنوز داره توهم دوست پسر مردهشو میزنه که تو آبه و داره بهش کمک میکنه و میخواد کمکش کنه موج سواری کنه و ترکیب زندگی خودش ادامه بده و رو موجها سوار شه و وابسته نباشه به این آدم. داستان اوکیه. تو مثلا بدترین حالت یه اثر 6 از 10، 6.5 از 10، تو بهترین حالت همون 7، 7.5 از 10. حالا این نمره ها، سیستم نمره دهی من عجیبه، اینم حالا در نظر بگیرید، زیاد با بقیه مقایسه نکنید. و من خودم شاید راجع به این سیستمه حالا بیشتر فکر کنم، بیشتر بحث کنم تا بگیرید چی به چیه، کانتکست بیشتری داشته باشید. یه سری چیزا رو اثر کلا جالب روایت میکنه، جالب میبره جلو و اون شکلی که به تصویر میکشه، اون فانی که تو خودش داره، اون ریفی که تو خودش داره، اون دیلوژنال بودنی که تو خودش داره، تا یک لولی قابل توجهه که چطور یه سری چیزا اگزاجریت میشن یا چطور تو خودت داری خودتو آزار میدی. قابل توجهه، میشه بهش اشاره کرد. اثری که میتونید برید ببینید. شما دیدید یا ندیدید؟ نظر شما راجع به این اثر چیه؟ من فرست امپرشنم اوکی بود، میگم بعدم نیومد، ولی اینطوری هم نبودم که وای چقدر فوق است، چقدر دوست داشتنی بود، چقدر جالب. بهترین کلمه‌ای که من میتونم واسه این اثر استفاده کنم، چه از شکلی که رومنس اینا رو پورتری میکنه، چه اون اکسپتنسه و اون حالت سورئالی که به خودش میگیره و این حرف. حالا سورئال که ولی بعد ببینید. اگه شما اثر دیدید، نظر شما چیه؟ کامنت فراموش نشه. اگه کامنتتون پاک شد مثل همیشهتون باشه، دیسکورد، تلگرام، این حرفا، چیز دیگه نمیمونه. و همین، دمتون گرم که تماشا کردید و شب روزگار خوش.